ثواب روزه عاشورا چیست؟ حدیث ابو قتاده هست در صحیح مسلم. پیامبر صلی الله علیه و سلم که من از الله تعالی امید میکنم که کسی اگر روزی عاشورا، روزی دهم محرم روزه گیرد، یک سال گناهش بخشیده میشه. ببینید بیهقی رحمت الله علیه یک سخنی مهم گفتن: و هذا فی من صادف صومه وله سیئات یحتاج الی ما یکفرها. این در حق آن آدمی که روزه اش به روز موافقت کرده است که گناه ها دارد و آن گناه ها حاجت به کفاره شدن دارد. و این صادف صومه و قد کفرت سیئاته بغیره انقلبت زیادتا فی درجاته. اگر مثلا یک آدم روزه عاشورا داشت لیکن گناه نکرده از سال گذشته تا امسال گناه نکرده است، به معنی که گناه کرده است او، لیکن یک عمل هایی رو کرده است که کفاره گناه شده است. مثلا روزی نهم ذوالحجه، روزی عرفه، کسی روزه دارد، پیامبر صلی الله علیه و سلم 2 سال گناهش بخشیده میشه. یک سال گذشته، یک سال آینده. خب ما سال 1446 بود، آخرش ماه ذوالحجه، یعنی یک ماه پیش، روز نهم، یعنی یک ماه پیش، نه پگاه روز نهم محرم، ما روز نهم ذوالحجه روزه داشتیم. روز نهم ذوالحجه کسی روزه داره 2 سال گناهش بخشیده میشه. خب یک سال گذشته 1446 هجری، یک سال آینده 1447. خب گناه نیست، گناه بخشیده شده باشد. بیهقی رحمت الله علیه گفتن که این روزه عاشورا چی میشه؟ گناه کو بخشیده شده که به سبب روزه مثلا عرفه یا دیگر عمل های صالح. گفتن که در این صورت این روزه اش انقلبت زیاده، این زیاده درجات میشه، مرتبهش بلند میشه، چون که گناهی ندارد که کفاره شود. چون که گناه دارد ولی برای کفاره آن گناه دیگر عمل کرده است و این روزه عاشوراش برای بالا برداشتن مرتبهش ذخیره میشه. در کتاب فضائل الاوقات امام بیهقی گفتن. و ابن رجب هم رحمت الله علیه در کتاب فیض القدیر آمده است، امام مناوی عبدالرؤوف مناوی نقل کردن از ابن رجب میگه که من صام من ذوالحجه و صام من المحرم، کسی که روزی محرم روزه دارد، فردا نهم و دهم، و روزی عرفه روزه داشته باشد، در حقیقت سال را با طاعت ابتدا کرده است و با طاعت تمام کرده است. یعنی ماه ذوالحجه آخری سال شماری هست، مثل دکبر. ماه محرم سرشوی سال است، سرشوی سال روزه دارد، آخری سال روزه دارد. این آدم در حکم آن آدمی که پر سالش را با طاعت گذرانده است، چون که گفتند من کان اول عمله طاعه و آخره طاعه فهو فی حکم من استغرق بالطاعه ما بین العملین. آدمی که ابتدای کارش اطاعت است، آخری کارش اطاعت است، و مانند کسی که در طاعت غرق شده است. به هر حال امید از الله تعالی هست. الله تعالی ذات رحیم، رحمان، کریم هست و اجر و ثواب و فضلش عظیم هست.